وگرنه در فارسی میگیم پسر، دختر، فرزند. پسر یعنی پسر، دختر یعنی دختر، فرزند یعنی فرزند، چه دختر چه پسر، به هر دو فرزند. در عربی هم همینجوره. ابن یعنی پسر، بنت یعنی دختر و ولد در عربی یعنی فرزند، چه پسر چه دختر. نه، ابن فرق نمیکنه. حضرت امام حسن عسکری هم ابن رسول الله که با واسطن. ابن فرق نمیکنه واسطه و غیر واسطه. فرق این میکنه از دختر باشه، واسطه دختر باشه یا واسطه پسر باشه. یعنی حضرت امام حسن و امام حسین در لغت عرب ابن ابو طالب هستن، اما در لغت عرب ابن پیغمبر نیستن چون واسطه دختره. فقط خدای عزوجل چند جا استثناء کرد، یکشم اینجاست.